وفاداری نه؟ پسرم، آقا پسرم رو پیدا نمی کنم. آقا پسرم، آقا کمک کنید. این کیه دیگه؟ مادر نگهبانه. پسرم نیست. خب چرا گریه میکنه؟ میکنم آقا. این آدما میگن که پسرم نگهبان این خونه نیست، اما همسایه ها میگن که اون توی این خونه وارد شده اما دوباره بیرون نیومده. ساکت باش. آقا بهم کمک کنید. آقا بهم کمک کنید پسرم رو پیدا کنم. پسرم نگهبان همین خونه بوده. آقا کمکم کنید. برو رسیدگی کن. پسرم رو بهم برگردونید. چشم آقا. گوش کن، وفادار میمونی. بله. برو. اگه پسرتون همش بخواد غیبت داشته باشه پس از درسش عقب میمونه. مگه چند روز شده که اومده درس بخونه ها؟ ممنونم. برادر سوالمو جواب ندادی. چی شده برادر؟ من بچه‌مو برای درس خوندن پیش شما فرستادم. واسه همینم اومدم پیشتون چون سر کلاس نیومده. از صبح که گم شده، هیچ اثری ازش نیست. گم شده؟ آخه چطور؟ صبحونشو خورد و مادرش بردش مدرسه، بعد دوباره برگشت خونه. وقتی دوباره برگشت گریه میکرد. من پرسیدم پسرمون کجاست؟ میگه هرچی گشتن نتونسته پیداش کنه. بابا ما باید چی کار کنیم آخه کجا رو بگردیم؟ برادر آروم باشین و گریه نکنین. ببینم شما ازش عکسی دارین. این همون پسره. از وقتی از خونه اومده بیرون گم شده. میخواین گزارش گم شدنشو بدین؟ نه خیر، گزارش رو بودنشو. اسم بچه چیه؟ فیضان پسر رمضان. خب به کسی هم شک دارین یا نه؟ جهانزیب مزاری. چی شده؟ چرا دستت وایساد؟ آقا وقتی جناب سروان بیان خودشون گزارش رو تکمیل میکنه. چی؟ تا که الان اینجا نشستی؟ نه من از امروز مرخصم. خب از کارم استعفا داده بودم. چی شد؟ حالا جناب سروانتون کجا؟ یلا عجله کن. هی غلام رسول. بله آقا. اینجا چه خبره؟ جشن عروسی دخترم و صادقه. اینا اومدن براش تدارک ببینن. عروسی اینجاست؟ بله آقا. سریع باشین، زود کارتون رو تموم کنین. چقدر زمان میبره؟ یالا زود باش دیگه بجا. آقا ملک خیر باشه. امروز چطور شده یاد دشمنات افتادی؟ میخواستم ببینمت. خیر باشه. میخوای همه حرفا رو پشت گوشی بزنه؟ قرارگاه بیا با هم نهار میخوریم. نه خیر آقا ملک، نه خیر. به شما اعتمادی نیست. ممکنه توی غذای من زهر بریزی شما. که اینطور پس من جوی تو میام. آخه موضوع چیه؟ وقتی اومدم در موردش حرف میزنم فقط رنقدر بگم که به نفع هر دو تامونه. پس خوش بیای. آره بسم الله. بیا. خدا نگهدار.
عروسی دختر عمو صادقه. آره آقا، واسه همین دارن به هول میزنن. امروز خیلی سرحال تری. منظورم اینه که خوب به نظر میرسی. ولی من امروز آشفتم. چرا؟ چی شد آقا؟ از مدرسم یه بچه گم شده. به همین دلیل همه خانواده ها میخوان بچه هاشون رو سر کلاسم نفرستم. الان چی میشه؟ نمیدونم. شما ناراحت نباشین آقا شاسی. بریم 2 رکعت نماز حاجت بخونیم. خداوند همه چی رو درست میکنه. آره درست میگم. شما میدونین که توی روستای ما یه بره کوچولو گم شده بود. انقدر دنبالش گشتیم اما آخر پیداش نکردیم. بعد مامان شب 2 رکعت نماز حاجت خوند و فرداش خودش برگشت خونه. خودش برگشت؟ آخه چطوری؟ اینو که نمیدونم اما خودش برگشت. شما هم 2 رکعت نماز بخونین، بچه خودش میاد خونه. اگه خودتون نمیخونین من به جای شما میخونم. درسته. من راجع به این حرفت فکر میکنم، ولی بهم بگو که راجع به اون حرفایی که من بهت زدم فکر کردی آسیه؟ بله آقا شاسی. خب پس شما کاملا درست گفتین. موقع عقد کسی از من چیزی نپرسید. بفرمایید آقا ملک. شما الان تو منطقه من هستین. تأمین امنیت شما فعلا وظیفه منه. بسم الله. انقدر توی انتخابات از شکست اورنگ خوشحال نشدم. انقدر که از مرگ نابهنگامش ناراحت شدم. ولی به هر حال باید زندگی رو ادامه داد دیگه. واقعیت اینه که رقابت ما با مرگ اون تموم شد و رفت. دارم فکر میکنم دفعه بعدی وقتی تو نامزد بشی ما در مقابلت از حزب خودمون نامزدی نمیاریم. برعکس ازت حمایت میکنم. آقا ملک، به خاطر مرگ اورنگ ما انقدر حمایت مردم رو گرفتیم که برنده شدن من قطعیه. درسته؟ آره با این حرفت مخالف نیستم، اما این حمایت اگر تو بخوای بیشتر هم میشه. اون چطور؟ اون اینطوره که با یه اشاره ما فرد حزبمون از جایگاهش استعفا میده و توی انتخابات از طرف حزب ما شرکت میکنه. اینطوری هم برنده شدنت قطعیه و هم کرسی وزارت. سیاست خیلی کثیفه.
مگه نه؟ آره. بخور. فریده چطوره؟ همونطوریه، مثل قبل. یه روزی حتما دیدنش میام. میخوای بیام؟ اونا میذارن بیای اینجا؟ کی ازشون اجازه میگیره؟ یعنی یواشکی میاد؟ این که چیز جدیدی نیست. 14 ساله که همش دزدکی میبینمت. تو هم خیلی دیوونه داری دنبال سایه میدوی، هیچی نمیتونی به دست بیاری به جز بدنامی. همراه تو بدنام میشم. بیشتر از این چی میخوام؟ آره زن داداش، بعدم با حرف میزنم. خداحافظ. با کی داشتی حرف میزدی؟ با زن داداش زینت حرف میزدم. بهت سلام رسوند. چند روزه که باهاشون تماس نگرفتم. اونا تماس گرفتن و میگفت که حال مامانم الان خوبه. من انقدر سوال نپرسیدم که تو داری انقدر به من جواب میدی. همینجوری. یه چیزی رو به من راست میگی؟ مگه من تا حالا به دروغ گفتم؟ حالا اینکه دروغ گفتی یا نگفتی، اما الان میخوام یه سوالی ازت بپرسم. تو چیت شده؟ چرا این حرفو میزنی؟ سوال نکن. میخوام ازت یک سوال بپرسم و ازت توقع دارم که درست و راست بهم بگی. بپرس. جابر رو تو فرستاده بودی؟ من چرا بفرستم؟ من کم و بیش فهمیدم. خیلی زود واقعیت رو میفهمم. 3-4 تا آدم رو موظف کردم بفهمن. اگه تو راستش رو بهم بگی، پس من میتونم تو رو نجات بدم. اما باید الان بگی. آره من فرستاده بودم. تا که آسیه رو نداشته باشه به کسی نگاه کنه. سلام علیکم بابا. بابا شاهزیب اومده. آره بابا. نه بابا میخواد توی روستاش یه مدرسه واسه بچه‌ها باز کنه، اما خب براش مشکلات زیادی به وجود اومده. در این مورد چیزی نمیدونم بابا. من گوشی رو به شاهزیب میدم، خودش براتون توضیح میده. سلام علیکم عمو. بله من خوبم، شما چطورین؟ ببینم خانم اتفاقی افتاده. چرا اینقدر ناراحت نشستی؟ به جهان همه چی رو گفتم. این که من جابر رو فرستاده بودم.
خدا مرگم بده. در مورد منم بهش گفتین؟ جهان شک کرده بود. اون وقت تو به فکر خودتی؟ اسم تو رو نبردم. فقط گفتم واسه انتقام گرفتن از مبشر اونو فرستاده بودم. حالا باید چی کار کنیم؟ دارم فکر میکنم که چی کار باید بکنم. میدونی باید یه کاری کنم که همه ی توجه ها از سمت من برداشته بشه و به سمت دیگه ای جلب بشه. به سمت سکینه جلب بشه؟ نه به اون بدبخت که قبلا هم ظلم کردیم. تو چرا با غلام رسول فرار نمی کنی؟ خانم خیلی خوش میگذره که آقا جهانا داداشم بیان دنبال تو و غلام رسول بگردن. بعدش جسد ما دوتا رو براتون بیارن. اینقدرام واسم به درد نمیخوری؟ میتونم خانم، اما اما چی؟ اما من میخوام پیش شما باشم، کنارتون باشم. برو اونور. تو به درد بخور نیستی. آب میوه رو بده من، مغزم کار کنه. به من گوش کن. بله خانم. اسم اونی که عاشقته چیه؟ قادر بخش. لعنت به تو. مگه قبلا غلام رسول نبود؟ خانم جان اون همش دنبال منه، اما من فقط قادر بخش رو دوست دارم و بس. و اون؟ جونش هم واسم میده. هرچی تو بگی قبول میکنه. شما فقط دستور بدین. بیا اینجا تا بهت بگم. دیگه میتونی بیرون بیای. موهاتو هم میتونی ببندی. فکر نکن که دارم بهت لطف میکنم یا هم دردی. این از صدقه سر پسراته. هر دوتاشون پیشم اومدن و واسطت شدن. حالا من به اون دوتا چی میگفتم؟ که مامانش چه خطایی مرتکب شده؟ دیگه لازم نیست بپرسم که از این به بعد این اشتباهو میکنی. اشتباهی که براش مجازات شدی. دیگه اشتباه نمیکنم. آفرین به بیبی جان عجله کنید. چی شده؟ خانم جان موضوع آسیه است. آسیه و قادر بخش. من که شما رو صدا نزدم. اما من خودم شنیدم صدام زدی. من صداتون نزدم. چرا باید صداتون بزنم؟ منو یکی صدا زد بیا بیرون، داداش و زن داداشت اومدن. من همین حرفو شنیدم، برای همین اومدم بیرون. این کارو نکنی لطفا. اینجا چه کار میکنی؟ چیزی نیست بیبی جان. پس تو بگو اینجا چی کار داری؟ منو که ایشون صدا زدم بیبی. میگفت که یه جوری یه کاری کنم تا داداش و زن داداششو ببینه، در عوض هر چی که بخوام. دروغ میگه، چرند میگه. من حتی اینو نمیشناسم بیبی. دروغ میگه، دروغ. بیبی جان باورم کنید من هیچی نگفتم. داره دروغ میگه. دروغ میگه. اینجا چه خبره؟ چی کار کرده؟ بیبی
فکر کردی خونه من این کارو میکنی؟ حتما یکی بهت یاد داده. من زندت نمیذارم. من کاری نکردم. قسم میخورم بیبی جان، قسم میخورم. چرا بهم اعتماد نداری؟ من تقصیری ندارم. نه خیر، تو تقصیری نداری. تقصیر همش از ماه که گذاشتیم داداشت زنده بمونه و تو رو اینجا آوردیم که لکه ننگ خانواده‌مون بشی. چی شده بیبی؟ تو بگو، خودتو مرد خونه میدونی نه؟ تو چه جور مردی هستی؟ این داشت دستی آبرومونو میبرد، داشت قادر بخشو از راه به در میکرد. نه خیر، نه بیبی جان، من تقصیری ندارم. باور کن. خانم آقا جهان، هرچی میشه بذار بشه. این کارش فعلا از سر تنفره. از سر عشق و محبت نیست. حالیت شد یا نه؟ سلام بیبی. علیکم السلام. اینجا چه خبره؟ کی داره جیغ میزنه؟ چیزی نیست پسرم، تو برو تو اتاقت. بیبی من بچه کوچیک نیستم که سر هر چیزی میخواین منو به اتاقم بفرستی. گفتم این مسائل به تو هیچ ربطی نداره پسرم. تو برو تو اتاقت و کتاباتو بخون. خواهش میکنم. چی کار میکنی؟ من باید بپرسم که چی کار میکنی؟ به تو چه ربطی داره آخه؟ هان؟ اون زن عقدی منه. کی این عقد رو قبول داره؟ آهان، تو فکر میکنی من باش عقد نکردم؟ این عقد نیست، زوریه. برای این عقدم باید زن رضایت داشته باشه. باشه، اصلا فرض میکنی من عقد نکردمش، اما به اسم من به این خونه اومده، فهمیدی؟ پس هر کاری که دلم بخواد باهاش میکنم. داداش اون شب مست بودی، با مهربونی بهت فهموندم، اما امروز نه. واسه همین میگم بهتر از اینجا بری بیرون. هیچ کس بدون رضایت خودش نمیتونه بهش دست بزنه. اون حیوان نیست، اون یه انسانه، میفهمی؟ بهت گفته بودم فرار کن. بهت گفته بودم اینا ظالمان، رحم حالیشون نیست. اینا قاتل. اینجا باشه هیچ امنیتی برات وجود نداره.
جایی که جون و مال آدم در امنیت نباشه باید از اونجا فرار کرد. دیگه کافیه دختر، گریه نکن. جهانو من اونجا فرستادم. وقتی کسی اشتباهی بکنه باید مجازات بشه، مگه نه؟ مگه اون چه اشتباهی کرده؟ میخواست خدمتکار خونه رو از راه بدر کنه، فریبش میداد که اونو فرارش بده. فرضاً اگه اینطور میشد آبروی ما با خاک یکسان میشد، نه؟ اول از این که من باور نمی کنم اون همچین کاری کرده باشه، و دوم این که چیزی رو که شما بهش میگین آبرو، اون آبرو نیست بیبی، ترسه. ترس از دست دادن جایگاهتون. باشه، برای یه چند دقیقه فرض میکنیم چیزی که شما بهش میگین آبرو ترس نیست. پس به اشتباه یه دختر برده توی خونتون نگه میدارین و به هم بگین که آبروتون چطور با خاک یکسان شد. اون یه دختریه که به زور اونو تصاحبش کردین و چیزی که به زور گرفته بشه به خاطرش آبروتون از دست نمیره. و چطور این حرفو میزنین؟ من یه تصمیمی گرفتم بیبی که هر رفتار و کارش برای این خانواده فرقی داشته باشه یا نداشته باشه، من از حریم اون محافظت میکنم. شما برین به هر کی که دلتون میخواد تصمیممو بگین که دیگه پا پیش من نشن. من تازه الان فهمیدم که زن داداش چرا به مونا زهر داده بود. الان فهمیدم چرا کشتش. اون بیچاره از منم کوچیک‌تر بود. اگه این بلا سرش میومد اون چی کار میکرد؟ خوب شد داداش مبشر و زن داداشونو با دستای خودشون دفن کرد. بس کن دخترم، از این حرفا نزن. نه عزیز دلم. نه خاله شیما، من الان اینو فهمیدم که قدرتمندا چرا دخترای رعیتو میخوان. من اگه روزی از این خونه برم بیرون خاله شیما، میرم توی روستا به همه میگم که اگه اشتباهی ازشون سر زدن باید برن دخترشونو زهر بدن و بکشن، چون حداقل اینطوری دخترشون یه بار میمیره، نه اینکه هر روز بمیره. من الان فهمیدم خاله، من هر روز میمیرم. اینجوری نیست عزیزم، اینجوری نیست. من هر روز میمیرم. آروم باش دخترم. من اینجا هر روز میمیرم. از این حرفا نزن. کافیه عزیزم، آروم باش، گریه نکن. اومدی؟ فکر کردم امشب نمیای. چرا؟ وقتی یه گل تازه جلوت باشه، گل قدیمی رو دیگه نمیبینی. تو شام خوردی؟ چطور از گلون پایین میرفت بدون تو؟ بیبی منو عصبانی کرد، وگرنه تو که میدونی من چقدر تو رو دوستت دارم و نمیتونم به یه زن دیگه حتی فکر بکنم. اشکال نداره،
وقتی شرایطش پیش بیاد به یه زن دیگه هم میتونی فکر کنی. این ذات مرداست. اصلا اینطوری نیست. تو داری اشتباه فکر میکنی. اون که فقط زن عقل... محض رضای خدا آقا. اینو نگو که اگه عقد نمی کردی بهش کاری نداشتی. الان بهش حس مالکیت داری. دایره شکت هم بهش بزرگتر شده. اول فقط خودشو زیر نظر داشتی، ولی الان ذره ذره رفتاراشو هم زیر نظر میگیری. باور کن اصلا همچین چیزی نیست. چنین چیزی هم نباید باشه. مادرم میگفت به هر حرف مردم میتونی اعتماد کنی، ولی به این حرفشون نه. این که به یه زن دیگه حتی نگاه هم نمی کنن. زن اول دیگه قدیمی شده، جدیده برات مهمه. من برمیگردم. آخرین شکایت چند ماه پیش درد شده. مگه تو طاهر نیستی؟ بله آقا. پس چرا به اون نگاه میکنی؟ آقا وقتی هیچ اتفاقی نیفتاده چطور میتونم شکایتی درج کنم؟ پس این روستا امنیتش بالاست. بله آقا، روستا کاملا امن و امانه. درست؟ بله آقا. سلام علیکم آقا. آقا بشین شما اینجا. چرا آقا رو اینجا نشوندی؟ چه نواز؟ این صندلی توه. تا باید اینجا بشینه. ببخشید آقا، یه خورده دیر رسیدم. آقا خبر میدادین که میاین؟ ما تدارک پذیرایی ازتون میدیدیم. الان دستور بدین آقا. چه کاری ازم ساخته است؟ تا میدونی منو جناب فرمانده فرستادم. بله آقا. 2 پرونده وجود داره. یکی دزدی شدن بچه است. آقا گزارش گم شدنش پیشمون هست. گزارش گم شدن یا دزدی؟ از بچه هیچ خبری نیست. من ظرف 2 روز از بچه خبر میخوام. چشم آقا. بعد دومی هم یکی به اسم جابر غیب شده. من قبل اومدنت داشتم گزارش کارا رو چک میکردم، اما هیچ اظهاراتی از این دوتا ندیدم. آقا پیش ما چنین شکایتی وجود نداره. اما این حوادث توی روستای شما اتفاق افتاده. از قانون چی کار میکنه؟ آقا قانون فقط مسئولیتش رو به جا میاره. دارم میبینم. آقا هر 2 پرونده رو میخونم و به هر 2 تاشون رسیدگی میکنم. به جز این دیگه چه دستوری دارین؟ خانواده جابر اون بچه رو صدا بزن. میخوام جلوی خودم اظهاراتشون رو بشنوم و کپی اظهاراتشون هم میخوام. فهمیدی یا نه؟ بله آقا. امروز چطور شدن؟ خیلی زیبا. واقعا؟ شک داری؟ بگو سلیم. آقا بچه خیلی اذیت میکنه. اصلا هیچی نمیخوره. فقط گریه میکنه. اگه یه وقت بمیره چی؟ خب بمیره. از لاهور پلیس اومده آقا. جناب سرهنگ اومده. آدمای شاهنواز از کلانتری تماس گرفتن. میگفت که هر لحظه ممکنه بیان اینجا رو بگردن.
پلیس از لاهور باشه یا از پایتخت باشه، اینکه بیان و منطقه مزاری ها رو بگردن اصلا جرأتشون ندارن. اما بازم آقا باید احتیاط کنیم مگه نه؟ خیلی خوب، من خودم الان میام اونجا. خب پسر، چه گزارشی داری؟ پدر مادر اون بچه اینجا اومدن. خوبه، صداشون بزن. سلام آقا. بشینه. شاهنواز اینا آقا؟ به گفته تو میشینن. بشینید بشینید. الان باید برم، کار مهمی پیش اومده. دارم فکر میکنم آقا شاسیب که آیا این درسته؟ چی؟ همین ملاقات، منظورم اینطوری ملاقات کردن من و شماست. اگه کسی بقیه رو ول کن. به من بگو حس خودت چیه؟ صحیحه یا غلط؟ من که حس خوبی دارم، حس خیلی خوبی دارم، ولی وقتی من تنها هستم خیلی میترسم. اما وقتی شما کنارم هستین حس میکنم امنیت دارم. ببینم تو با من میای. کجا؟ از اینجا فرار میکنی. اینجا برای ما هیچی نمونده آسیه. اینا همشون آدمای وحشی. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.